از سن 14 سالگی که با ورزش کنفوتو را آوردم خیلی مشکلات اقتصادی داشتم، خیلی مشکلات داشتم تا سن 16 سالگی ای ادامه داشت. بعد از سن 16 سالگی تا سن 20 سالگی ما بدون زیر نظر مربی ما تمرین کردم. ما یک زیرزمینی در خانه داشتم، در زیرزمینی همیشه تمرین میکردم، اکت میکردم، اکشن میکردم مثل فیلم بروسلی. با همین باعث شد که ما یک روز تونستم که خود با آرزوهای و رویاهای خود برسانم.